تیکای خامه. چه خوشرنگه. زانوام شل شده مثل این. خیلی خوبه. هلو. سلام چطورین؟ خوبید؟ شیک باش نگاه کن. هلو. سلام چطورین؟ خوبین؟ از این ور به اون ور مثل برف پاک کن. هلو. انجام بده. هلو. هلو. شب شکم داریم. شب شکم چیه؟ شب شکم یعنی شب شکم. آفرین. پیتزا، بستنی زعفرونی، لواشک، آب میوه. لواشک چیه دیگه؟ الان یه ایده بزنم رسید در آخر. همین الان یهو فشار شدید تو شب شکم. یهو گفتم تو این برنامه یه لواشکی هم داشته باشیم. بریم ببینیم چه خبره. آقا داستان از کجا شروع شد؟ اینکه ما رفتیم خونه یکی از دوستامون یه بستنی زعفرونی خیلی خوشمزه به ما داد. من مهندسی معکوسش خواستم بکنم. یکم راجعش فکر کردم ببینم که چجوری میشه بستنی زعفرونی درست کرد. و از اونجایی که آدمای تنبل آدم باهوشیان تو تنبلی مگه؟ منظورم آدمای تنبل راههای بهتری رو پیدا میکنن تا اینکه بخوای از اول بستنی درست کنی. پس من یه فکری کردم. رفتم یه بستنی وانیلی گرفتم و میخوام براتون بستنی زعفرونی خفن درست خب کنم. اون چیکار کرده بود؟ اونم تو بستنی من ازش نپرسیدم. قضاوت نکن. ولی من فکر میکنم اونم همین کارو کرده. اونم همین کارو کرده بود. خب بستنی زعفرونی اول از همه زعفرون میخواد. نه مثلا دارچین میخواد. زعفرون و تیکای خامه. تیکای خامه. نمیشه تشکیل نشده بشه. خامه. تیکای خامه. نمیتونه این آدم بگه. حالا من یه بسته خامه خریدم و گذاشتم تو فریزر. چیزای نازک یخ زده. چقدر من باهوشم آخه. من واقعا نمیدونم چجوری من با این سطح از هوش تونستم تا الان دووم بیارم. چجوری تونستی مخ منو بزنی با این بیهوشیت؟ بیهوش؟ من دارم چی کار میکنم؟ من دارم خودم برای ویتامین A B C D E F پگاه یه داره اووردوز ویتامین میزنه. خب اینو من نشونتون بدم آقا. من اینجا کف ظرفا مقدار خامه ریختم. حالا اگه خدا بخواد میخوام اینا رو بشکنم خورد شه و قاطی زعفرون کنم. ایشالله که ظرفا رو نشکنی. چرا بعد اینو الان بگی؟ ما میدونم میشکنی آخه. اون چه ایده ای بود؟ زنا رو دیدی وایستادن. آره همیشه باید من دارم این زنا رو دیدی وایستادن انگار خودش اینجوری نیست. مثلا زنا اینجوری دارم میگم. به خود واقعیتی خود واقعی باش. آره درست کن. من چی کار دارم؟ بشکن ظرفو. یکم آب گرم میگیریم پشت شاید در اومد. ایدهشو یه جوری آورد گفت من خامه ریختم حالا خامش در نمیاد. باز بهتر از نارنگی پوسی کندنه که. بی تو بوس بکن. تمام ناخونام رفت. ناخون داری مگه؟ هر چی. کجا رفت؟ میره دیگه بالاخره. یه دستگاه آب میگیری خریدیم. نه دیگه وایس پله بچه‌ها باید بگیم. میدونم تو داری آب میگیری. پدر صاحب این دستگاه رو در آوردیم. هر شب روشنش میکنیم. هر شب. ویتامین نیست واقعا که. من از این تو بعد چجوری در بیارم؟ نمیخواد بشوری؟ چرا میخوام بریزم توش؟ باز میکنی بعد میشوری؟ آره نه چرا؟ آب میره توش. آره. یعنی یه سیب شستم بلد نیست. فرقی نداشته. آها. خب اینجوری تیکای خامه اینجوری در میاد تیکه عین بستنی اصیل حاج آقا حاج بابا چی میگم از اونا. بعد بگیرم زیر آب. هول نشو پدرام. سیبو شستم دیگه. یه آبی گرفتیم و اینجا تمیزه چیزاش. یعنی تا سرمو برمیگردونم سریع از کیفیت کار میزنه این مردم. پس برای میخوام بیان رستوران شب شکم. خیلی اسم قشنگه ها. چه قشنگ بزنم رسید. چی اسم این رستوران ها رو؟ رستوران ایتالیایی نمیدونم چی شب شکم. یعنی شب یه شکمه. بعد از بستنی میخوایم پیتزا درست کنیم. آقا چی درست کردم؟ اینو واقعا جایی دیدی؟ از خودت داری در به خدا از خودم در آوردم. میخوام ببینم چیه. من عمرن لب به این بستنی نمیزنم. تو که اصلا بستنی نمیخوری. من اصلا بستنی خور نیستم. آیتم آخر شب لواشک مال من. نگاه کن. بخش خامت رو دوست دارم. با اینکه خامه هم دوست ندارم ولی بخش خامت رو دوست دارم. میبینم که کم کم داری مشتری میشی.
انشالله که خوب شه، رنگ و لعابی بگیره. ما که بخیل نیستیم. مواد رو حروم نکنی، حرفم اینه. دیگه مواد ترکیب بستنی و زعفرون خام است دیگه. یه اشتباهی کرد، یه بستنی به تو داد. یه دوست ایرانی دعوت بدیم خونش، بعد از شام برای ما بستنی زعفرونی آورد، گفت خودم درست کردم. پدرامو میگی دوگوله های حسادتش زد هوا. واقعا چرا من درست نکنم؟ منم بلدم. خداییش الان داری تعریف میکنی؟ بخواد انجام بده میده. خدا رو شکر. تو میدونی من بزرگترین پشتیبان تو هم. بعد از خدا. من بزرگترین پشتیبان تو هم تو پشتیبان منی، هم من پشتیبان تو هم. خیلی مهمه. واقعا. فقط من با نه ولی بیا پشت هم نباشیم، بیا در کنار هم. پشت خطرناکه. در کنار هم باشیم. آره در کنار هم باشیم، چون پشت خطرناک. نه نیست؟ نه در کنار هم. پشت آره. هم ممکنه میگم پشت سرش حرف میزنه مثلا. آره اصلا پشت خوب نیست. آره پشت واقعا خوب نیست. در شونه به شونه. همه جا در تمام کتابا گفتن زن و شوهر باید، چقدر من در پرتغال پوست کندن ضعیف و خستم. کارای خوشگل کاری تو بکن، ولی بوشو دوست دارم. بوی چیه؟ پرتغالو. فکر کنم بوی خامه منو دوست داری. نه خب پس بستنی نمیخوری؟ فکر نمیکنم. امتحان میکنم. نه امتحان نکن. خب خامه کیفی براتون آوردم. پارتی. پرتغالش قرمزه، خونیه. آره پرتغال خونی ما اینجا پیدا کردیم. آره جعبه‌ای هم خریدیم. یه جعبه پرتغال خریدیم $10. حتی خامه‌ش مزه ایرانو میده. این چی دستگاهمون میره؟ یه بزرگه. فشار میدم میره. اونقدرم سخت نبود. چی؟ پرتغالش خیلی راحته. پوست کندنش؟ آره. من بعضی از اینا رو خیلی نازک ریختم. خواستم دیگه خیلی فوت فن کوزه‌گری بزنم دیگه، اینجوری شکسته نمیشه. از اونجایی که شما خیلی زیاد همیشه به ما میگن آقا اون تنورتونه چرا روشن نمیکنین، چرا ویدیوهای تنور نمیذارین، گفتیم که امروز براتون از سیر تا پیاز تنور توضیح بدیم، سایر ملحقات رو توضیح بدیم. خب این خامه رو من به شما نشون بدم چی شد. پگا نمیخواد بخوره. اوکی حواستون باشه. خب اینجا یه بستنی داریم، بستنی وانیلی خوب سعی کنیم بخریم. ما هم با چیزی که اینجا بود یه چیزی خریدیم. من گذاشتم مقدار یخش آب شه و شل شه. خب این خامه رو به قول شیرازی گرامی به این بستنی اضافه میکنیم. اضافه خیلی قشنگ میگن، اصلا نمیگن اضافه. آره میگه این اضافه میشه. حالا یه قاشق برمی‌داریم برای اینکه خدای نکرده چیزی دور ریخته نه بشه، اسراف نه بشه و همه اینها. اینو میریزیم اینجا. خب خامه رو ریختیم. حالا نکته بعدی بستنی پاشی تو دوربین. همون آب پرتقال. نکته بعدی بستنی زعفرون دم کرده با یخ رو به مقدار کافی، به مقدار هرچی تمامتر اضافه. نه بوی زعفرون بلند شد. اشتباه رو نکن. عجب رنگ و لعابی. این اشتباه رو نکن، نمیدم بهت. زعفرون به مرده بزنی زنده میشه. نه تو که من نمیخیرم مثلا. من بعد آدم ادای همسرش در نمیاره. همسری که شوهرش داره بستنی زعفرونی تو غربت درست میکنه میگه نمیخورم، همسر نیست، تاج سره. خب زعفرون هم ریختیم. حالا درستش اینه که ما عرق هل هم باید داشته باشیم و میریختیم این تو، ولی نداریم. میخرم این سری. آره. آب هل منظورم. آب هل که نمیگن. عرق منظورم هل دونه نیست، هل آره. آبکی. گلاب، من عاشق گلابم. یه 2 قاشق یا حتی 3 قاشق، چرا منم عاشق گلابم، یا حتی 4 قاشق هم گلاب میریزیم. گلاب خوبه بچه، گلاب برای هر چیزی خوبه. حالا نکته بعدی بستنی زعفرونی هم پسته تیکه تیکه خورد شده است. پسته هم مقدار عالی میریزیم این تو. نه امکان نداره. من واکسن هم زدم، دستم زیاد حرکت نمیکنه. حالا شروع میکنیم
دوست گرامی رو هم زدن. بعد انقدر هم میخوای بستنی فروشی بزنم آجی؟ چه خوش رنگه. فقط خوش رنگه، نگاه کن. خوش همه چیه. برای دوستان خارج نشین که بستنی زعفرونی رستوران بزنی؟ واقعا سخته، من بهتون قول میدم خودمون تا حالا امتحان نکردیم، ولی این رنگی که من دارم میبینم کار در اومده. 1 ساعت بعد من هنوز دارم میوه پوست میکنم. بچه ها اینجوری فکر نکنید که همه اینا رو داریم پوست میکنیم الان یک عالمه آب میوه میگیریم ها. 1 ساعت میوه بهش میدی 2 تا لیوان به تحویل میده. الان با خودتون میگید چه خبره، مگه یه هیئت رو میخوای آب میوه بدی؟ پگاه نظرت چیه؟ دستگاه بگیریم اونو بعد نشون بدیم. الان نظرت چیه؟ رنگو نشون بده. چه خوب شد. نه دونه های زعفرون و گرد. نه واقعا نشون دوربین بده، اینجوری نمیشه. نشون من نده، بذار بچه ها ببینن. نمیدونم میبینی یا نه، ولی اینو بافتو نگاه کن. باورم نمیشه. یه خب. دونه بیش دیگه بریزم کافی. من فقط یه قاشق برای تست بهت میدم، دیگه نمیخوری. الان آماده است. خیلی بزرگه، کوچیک‌تر. من میخوام پیتزا هم بخورم، میخوام لواشک هم بخورم. بستنی سر فرصت. تمام. این بستنی زعفرونی بیرونه. تمام. او مای گاد، چقدر خوشمزه. باورم نمیشه. خیلی خوشمزه است بچه، خیلی خوشمزه است. من اصلا بستنی دوست ندارم، ولی برگام یه بار دیگه رنگو نشون بده. واقعا چجوری نشونتون بدم آخه؟ واقعا زبان قاسمه از گفتنش. میخوای تو نشون من بدی؟ بهتون میگم همین امروز به همین روش برید این بستنی رو درست کنید. از من بستنی نخور میشنوید، برید همین کاری که پدرام کرد در عرض 5 دقیقه رو انجام بدین. بستنی درست کنید. بی‌نظیر شد. واقعا من به افتخار میکنم. خیلی جذاب شد. من خودم بخورم؟ به مقدار زعفرونش عالی زدی. اگه کمتر بود خوب نمیشد. حالا برای اینکه بستنیمون سفت شه و بافت بستنی بهتر شه، بستنی رو میذاریم کجا؟ تو فریزر تا موقعش بشه و آدم بتونه بخوره. ما قاعدتا اینو با خودمون میبریم خونه برادرها، با اونا میخوریم. اینطوری حالش هم بیشتره. بله. بریم ببینیم چی میشه. مرحله بعد اینه که آقا پیتزا رو درست کنیم. پیتزا رو چیکار میکنیم؟ من یه خمیر گرفتم که خودم نمیدونم چیه، از این خمیرهای آماده وولورسه. بعد نوشته پیتزا بیس، یعنی آره. برای پیتزا. ولی یکم بهش بدبین بودم چون که پدرام نه چیز خوبیه، هیچ اصلا بدبین نباشه. چرا بدبین بودی؟ چون نوشته ترکیش برد، میخوام از نونوایی ترکی اومده. ولی حالا ببینیم به چه نتیجه میرسیم. خب ما در مراحل بعدی میخوام خودم خمیرشو درست کنم، چون که خمیر پیتزا یکم ریخت و پاش داره و آردبازی داره و وایستادن داره. باید سرور سالار اجازه بده، قول بده که خیلی غر نزنه. من اصلا قور بلد نیستم. رسمی ببخشید. جای واکسن. ببخشید. جای واکسن تو درد نمیکنه؟ چرا خیلی؟ اینکه دستم ناتمام درد شده. میکنه کامل. خیلی آره. درد. اصلا نمیتونستم غروب یه دقیقه اومدم دراز بکشم به این ور دراز بکشم اصلا. آره درست، مال منم باید خیلی. اینم بکنیم. بکنم؟ نه. اینامونم باید بکنیم میمونه رو دستم. اه، خب بریم. آره. خب خانم همکار گرامی لطف می‌کنین روغن زیتون رو به من بدین؟ بله. آره. خب روی نونامون یکی دو قاشق یه قاشق روغن زیتون میریزیم برای اینکه یه سطح کرانچی به ما بده و اینطوری. یادتون باشه مواد اولیه پیتزا نقش تعیین کننده ای در پیتزا داره. مواد اولیه هر مخصوصاً غذایی، پیتزا. حالا نه. پیتزا خیلی بیشتر. خیلی بیشتر. اگه سوسیس کال ببین بعضی پیتزا فروشی‌ها غیر همین تو ایران میرفتیم قدیما. پیتزا مخصوص. این تنها سوسی که داریم سس باربیکیو تنده. اب نداره. آره. کم بزن. کم میزنم. بیسش کچاپ میخواد که ما نداریم متاسفانه. تو چرا همه چی فقط این وسط میزنی؟ خب نه الان پخش میکنم دیگه. از این پیتزا قدیمی ها هستن که فقط همه چی اون خیلی اون وسطن درست نکن. نه
ببخشید من داشتم با این در میادم تو معده تو یه بار که همه بار انقدر من این در رو کوبیدم به 90 جای پدرام. من میتونم برم طول درمان بگیرم واقعا. خب این سوسی که زدین رو پخش میکنید. روغنت داره میریزه. روغن خودم؟ روی منم ریخت. واقعا؟ آره ریخت رو دم پایین. سوسی که زدین رو پخش میکنید به صورت مداوم و قشنگ. بذار من اینو میزنم تو اونو بزن. بعد از این سس رو زدین پخش کردین، مقداری پنیر پیتزا روی هر کدوم از بیس‌های پنیر پیتزاتون میریزین. حالا خیلی هم نمیخواد بریزین، ولی خب پنیر پیتزای خوب خوشمزه‌ش هم میکنه دیگه. حالا بعد به سلیقه خودتون الان من دارم چی میذارم؟ عروسکی؟ پپرونی میذارم. شما هر چیزی که دوست دارین میتونید بذارین، اینم کم نذارین. آدمایی که میان به شما رستوران شما برای شما ارزش قائل شدن، مشتریاتون باید به خاطر غذای شما برگردن. انگلیسی میگن happy customer is returning customer. بله. وقتی مصاحبه گرفتین اینو بگید من تو کار اینم که مشتری راضی باشه. حالا کار فروش اگه انجام دادیم بگید که happy customer is returning. داری من دارم روی این همین میذارم. نه حالا میخوام کمتر بذارم. اینجا این پیتزا سالام پپرونی و بیکنه و میخوام برای مشتری قشنگمون. چرا من اینجوری میشم وقتی میخوام با کلاس باشم نمیدونم. آره کلاس بالاتو تو همین میبینی. متاسفانه شاید دلیلی داره. برای اینکه میرفتیم تهران مناطق بالا خرید فروشنده اینجوری صحبت میکردن. آره. مناطق پایین سعی میکردن لاتس باشن، لاتی صحبت کنن. مناطق بالا وای چقدر ایران منطقه بالا پایین داشت. اینجا هیچ وقت نمیفهمی کدوم منطقه بالا. این خدمت شما بعدیو به من بدین لطفاً. پنیرش کو؟ روش پنیر میتونیم به دوباره پنیر ببخشید پنیر روش دوباره پنیر میریزیم. شما یکم کم کاری کردین. یکم مورد درست پپرونی رو بذار لطفاً، کم نذار. خب تو الان دیگه بیشتر داری میذاری. خب نه اون یکی سوسیس اوناست، اون یکی دو تا پیتزا. شاید براتون سوال باشه ما چرا انقدر داریم پیتزای زیاد درست میکنیم. برای اینکه میذاریم فریزر. همین پیتزا رو درست کرده همونجوری که حالا تا آخر ویدیو میبینید. چرا انقدر پیتزا درست میکنیم؟ میذاریم فریزر و روزایی که از سر کار میایم وقتی خسته و مونده ایم یه پیتزا گرم میکنیم. انقدر میچسبه عین روز اولش تو ایر فرایر قشنگ میذارید. ولو بهتر. زور ندارم یعنی دستم نمیکشه که بخوام اینو بازوم. واکسن سرماخوردگی زدیم فلج شدیم. عشقی درست میکنی؟ چرا عشقی؟ بیکن و پپرونی و هات داگ یارو و پپرونی. خب بیکن بیا اینو بریزون تو. من خیلی جالبه پیتزای گوشت و مرغ اصلا دوست ندارم. پیتزای سیر و استیک از نظرم اصلا پیتزا آفرین استیک پیتزای استیک وای اصلا دوست ندارم. واقعا دوست نداری؟ نه پیتزا باید سوسیس کالباسی باشه. اشتباهت همینه. پیتزا شاید اشتباهم همینه. آخ جون بعد از اینکه درست کردیم می‌خوایم بشینیم فیلم ببینیم پیتزا بخوریم جای همگی خالی یه شب رویایی عاشقونه. کم نیست استاد؟ دیگه تو گفتی زیاد نریز، من هی میگم بابا کمه. نه کم کلوف نگرفتی؟ یعنی پگا دوست داره مواد رو پیتزا نازک یه جوری نازک باشه که اصلا نفهمی چی هست. الان کم نیومد؟ خب داریم بازم تو فریزر. نه کلا میگم یعنی فکر کنم بعد همه چی بریزیم دیگه الان روی این دیگه هر چی هسته بریز شلوغش کن. یه ور مثلا این باشه یه ور اون باشه یکیش مخلوطه. چیکار داریم ما؟ نون و بعضی همین نون و خرما میخورن فقط. نه منظورم که خیلی مهم نیست که چیکار میکنیم، مهم اینه که یه چیز روش باشه. بعضی فقط پیتزای پنیر درست میکنن. چیه؟ مارگاریتا. آره فقط پنیره. خب حالا لطفاً خوشمزه هم هست. پنیر بریز لطفاً. خب ما چند
چند شب پیش یه عالمه مهمون داشتیم که توی این باربیکیومون یه ماهی شکمپار درست کردیم. امشب برای پیتزا روشنش میکنیم و زغالمون هم داره تموم میشه. و شما تصور کنید پیتزای زغالی تو تنور چه خواهد شد، وگرنه فرم هست تو آشپزخونه. چی شد؟ زغال تمام شده، زغال بیفایده ایه. کمه؟ کافیه دیگه. نه کم نیست، ولی خب چون خیلی خاک داره. خاک داره. عقب تر وایسی دستمستت. خب ما چون اگه ناکنه ما بخوایم یه دمای متعادل و در طولانی مدت داشته باشیم، من این زغال رو پهن میکنم دور تا دور، وسط میرم پایین. ولی الان میخوام یه دمای خیلی زیاد 600-700 درجه داشته باشم و خیلی هم طولانی نمیخوام باشه. پس زغال اینجوری اینه غله میذارم که همشون با همدیگه روشن شن و شعله بره بالا. واسه اینکه پیتزا باید شعلهش بالا باشه که تو زمان کم درست شه و اینجوری تهدیگی شه. حالا بریم ببینیم آتیش چی میگه. از سشوار آتیش استفاده میکنیم. خوشم میاد در این مکان و لوکیشنی که باربیکیوتو گذاشتی همه چی نزدیکه. من فکر همه چی کردم و این خیلی چیز خوبیه. آره. خب اول چون که ما فندکمون این فندک اتمیمون خیلی خوب کار نمیکنه، با این فندک روشن میکنیم. بعد اینجا رو یکم فقط واسه اینکه این زغاله یه کوچولو بگیره. سشوار الان چشم بده من اون سشوار تو برد. حالا 2 دقیقه دیگه این زغاله کلا دیگه کامل میگیره. برو عقب‌تر، این زغاله خاک داره سیاه میشه. خب حالا که زغال ما مقدار قرمز شده و گرفته، این پایین و بالا 2 تا دریچه داریم ما که کنترل هوا میکنه و وقتی هوا کنترل میشه شما دماتون تنظیم میشه. من جفت این دریچه ها رو کامل باز میکنم واسه اینکه هوا از این زیر بره پایین، از پایین بره تو، از بالا بیاد بیرون، هوای گرم و سرد عوض میشه و این 7-8 دقیقه دیگه به دمای 600-700 درجه خواهد رسید. برمیگردیم. چند وقت پیش من و پدرام تصمیم گرفتیم رب آلوشه درست کنیم. فیلم نگرفتیم، نه متاسفانه فیلمش رو ضبط نکردیم. کاغذ روغنی این ورش روغنی یا این ورش هیچ وقت نفهمیدم. اون وری که برخلاف تاشه. آفر همین. آره. بعد آلوچه خریدیم اینجا. آلوچه منظورت آلوه؟ آلو خریدیم. آلو اینجا به هیچ نحوی ترش نبود، هیچ شیرین ترش نبود، اصلا به درد غذامون نخورد و همینجوری این رب مونده توی یخچال ما. حالا من میخوام این رب رو بریزم بکنم لواشک. خیلی هم واسه اون زحمت کشیدیم خداییش. آره بابا گذاشتیم قشنگ آروم آروم بپزه، اینجوری شه اونجوری شه. خیلی زحمت کشیدیم. چند وقتیه که الان ولی تو غذاهامون میریم از فروشگاه ایرانی رب ترش میخریم. اگه آلوی ترش اینجا من پیدا کنم که اینجا پیدا نمیشه. اینجا اصلا چیزی که جذاب بود، ترش ترین چیز جذابی که من خوردم انبه نرسیده بود. آره انبه نرسید، انبه سبز اون خیلی ترش بود و واقعا خوشمزه بود. حالا تصمیم گرفتم این رب آلوچمون که خیلی خوشگل و خوش رنگ و ایناست بکنمش لواشک و روش نمک بزنم. شاید در این بار نگاه کن کار دست خودمونه ها، با آلوی قرمز. من همین الان دهنم افتاد. بعد چیکار کنم؟ بذارم تو فرو چون اینجا چیز خشک نمیشه به عنوان لواشک. نه بیرون خوش نمیشه، فقط خیستر میشه. آره گفتی که بذارین توی فر دما پایین برای اینکه نسوزه طولانی مدت، مثلا بین 50 تا 100، حالا هر درجه که دوست دارین، مدتش مثلا 3 ساعت تو فر باشه. میدونی من میگم چیکار کنیم؟ اینو فعلا یه دونش کنیم، چون اگه 2 تاشو بریزی زخامت زیاد میشه، اصلا خشک نمیشه. آره موافقم باهات. یه انگوش بزن ببین چطور بودیم. خودت بزن. حاضر نیست امتحان کنه. چطور تو بستنی من حاضر نیستی امتحان کنی؟ من لواشک رو تا فردا شیرینشو دوست ندارم ولی باز میخورم. من عاشق لواشکم، عاشق لواشک.
چقدرم تو ایران درست آستینت کردم. نره توش. میخوام من انجام بدم بیا. چون که آستینت میره توش. آره. شاید اون یکی هم میتونی بریزی. خوشمزه است. نمک میخواد. خوشمزه است ولی نمک میخواد، آب لیمو مثلا میخواد، نمیدونم. تمر هندی هم داریم میتونیم قاطیش کنیم. دیگه قاطی نکن دیگه، مرغا رو نریز فکر تو. میکنه اون یکی هم بریزیم خوب میشه. ولی این میتونه پهن شه نازک شه ولی خیلی نازک هم خوب نیست. نمیدونم. تو چی فکر میکنی؟ منم واقعا نمیدونم. منم تا حالا لواشک خوشگل انجام ندادی. توی رزومم لواشک خوشگانی نداشتم. من فکر میکنم فقط نمک خالی هم کار در میاره. خوش نمک ها. به نظر این الان خوبه. خب بیشتر پهن کن دیگه. نه دیگه خیلی نازک شم دیگه نازک میشه. نه الان یه جایش پهنه. نیست نها کن. سوراخ میکنی که عشق من. نه سوراخ نمیشه. الان سوراخ کردی. سوراخ نکردم میدونم نکردم. احساس میکنم برای روغن زد بهش، نمیدونم چرا. به این؟ آره چرا؟ که لغشه شلشه. نه نمیخوام. چیز که بشه خوش که بشه ازش جدا میشه اگه واسه جدا شدنش میگی. لولو نمک. بیا این چرخوندنیه کار خودته. اوه خیلی میزنی. نه خیلیه. بس خیلیه. میریم توی فر. میری تو باش میری؟ میریم توی به پدر رو باز میکنی نسوزی؟ نه خیلی درجهش بالا نیست. خب اون یکی ظرفا هم میتونه اون یکی رو پهن کنی. آره. میخوای تو آب بگیری و تا روشن میکنی؟ نه بذار اونم درست کنیم بذاریم بعدی دیگه. تک به تک با هم دیگه قاطی نکن. خب پس ظرفشو بیرون درست کنیم بعد بذاریم توشنی. اینشو اندازه خودش بریم بیرون چون دستمون تو راحت نیست. ما تصمیم گرفتیم که این یکی رو هم انجام بدیم. فرمون که 3 ساعت روشنه. شاید که البته احتمالش خیلی زیاده که لواشکش بهتر شه. این دفعه پخش میریزم که فقط وسط نباشه. یه ظرف دیگه هم داریم دیگه انجام بدیم. شاید همو ندیدیم. شاید اگر دائم بودی کنارم یه روز میدیدم. ایشان بود میخونی نه؟ ایشان اسمه؟ گروهش آره. شاید همو ندیدیم قصه نشنیدم. بابا اسم خیلی یه قبلیه. گروهه که اسمش ایشانه؟ آره مال خیلی وقت پیشه. این دهه 60 بدبخت واقعا. چرا بدبخت؟ خوشبخت بمب جمعیت حالا جنگ. من معذرت میخوام خب 80 الان خوشبخته؟ نه واقعا. به قرآن بازم 100 رحمت به 60. نه 60 هم خیلی نه بدبخته. 60 خب همینقدر بدبخت بود ولی خب تو جمعیتی که 30 برابرش باید باش میجنگید. الان دهه 80 واسه کنکور من من فکر فکر کنم نمی‌کنم بعد خیلی از پادشه. 60 تو ایران کسی طعم خوشبختی ندید. نمیدونم واقعا مغزم سود میکشه. میخوام راجع به این چیزا حرف بزنم یا فکر کنم. مغز درد میگیره. اینو بگید بالا مغزر نگیر. مرسی. نه دستم خیلی با فاصله. وگرنه دوباره الان بعد شب بریم خرید. دی چقدر بیرون. حالا لباسم بره تو لواشک میشورم نمیرم الان بخرم. تو خیلی منو بد جلوه میدی. من چه گناهی کردم؟ بستنی زعفرونی منو میگی نمیخوری. خوردم. الان بهت گفتم دیگه خیلی. بهت نمیدم. بهتم الان گفتم نمیدونم تو فیلم گفتم نه یا خیلی گفتم تو فیلم خیلی نبود. خوشمزه شد. واقعا عجیب بود. واقعا خوشمزه شد. اون بالا لبشو نگه دار. با اون بر بکش. لواشک خوش کردن سخته. خشکا مشتی که از مشته. کاغذ راحت جدا شه. ولی این الان به کاغذ میچسبه. کاغذ روغنی برای همین کاره دیگه. غلط کرده. با ما با این بغل اسم بزن. میرم فردا پس میدم کاغذ روغنی. کاغذ روغنی پس بده. کاغذ روغنی 25 سنته. لواشک به چخ رفته. ما از تلفن میکشیدیم. آها تلفن بعدشه. آب میشه. ببخشید. راست می. معذرت. من از همه دوستان گرامی معذرت میخوام. تلفن رو بزنیم تو فر اصلا. عالی میشه. این آلوی بدبخت چه سرنوشتی داشت. 6 ماه این کله پاچه است تو میوه. همه کاریش میکنن آخرش هم فوش میدن بهش. کله پاچه چرا همه کار چیکارش میکنن؟ خیلی هم عالی. هم میخورن عشق میکنن. همه پیش اخ کله پاچه. نه خیلی دوست.
ببین طالبش باشی واقعا دوست داری. من خودم فکر کنم اولین باری که کله پاچه خوردم مثلا 20 سالگی بود، ولی بعدش دیگه خوردم دیگه، نه اینکه مثلا هر روز بخورم ولی سال یکی دو بار همه هر روز نمیخورم واقعا، ولی چیز عجیبیه درگیرش بشی. تنها چیزی که از خیلی قدیم تا الان کامل مونده آبگوشت، میدونی مثلا خیلی چیزا هی رفته هی اومده. دلم نمیاد اینا. همین الان یه جوری شدم لبوشک نقطه ضعفمه، واقعا نقطه ضعفمه. یه چیزی باشه من روش اینجوری بشم اینه. مثلا روی بالا بازو نمیشی؟ با هم فرق داره. اونم هست، بالا بازو دوست دارم، عدسی خیلی دوست دارم. این چیزایی هن که من باید کمک کنم مسکه. نه یه لقه صبر کن. آفرین الان شد. حالا نمک افزوده میکنیم. اینو مگه نبریدی به اندازه اینجا؟ چرا؟ پس چرا بزرگه؟ دیگه احتمالی بریدم دیگه، خیلی مهندس شمایی. خب اینم بذار توی فر عزیزمون. میخوام من بذارم؟ نه میذارم. زغال نشون بده. ما برگشتیم 10 دقیقه دیگه زغال انقدر قرمز، زغالمون کمه واقعیتش، ولی حالا این چوب آلبالو رو دفعه قبلا به شما نشون دادم، میذاریم این وسط واسه اینکه زغالمون پیتزامون طعم دودی بیشتری بگیره. یکم زغالا رو میذاریم روش، همین الان میندازی میبینی یهو بوی جنگل میاد. آره خیلی خوشبو میشه، واقعا خوشبو میشه. چقدر دوست دارم کنار این زغال بشینم. همینجا بشین. خب مشکل چیه؟ آخه درش میخوایم ببندیم. الان درشم ببندیم بازم گرماش انقدر زیاد هست که. آره خب. خیلی حس خوب گرمایی حالا داره. این هیت رفلکتور رو میذاریم اینجا برای اینکه شعله مستقیم به چیزی نخوره، و 2 تا طبقه داریم اینجا، 2 تا طبقه هم میذاریم اینجا. حالا پیتزا استون داریم. پیتزا استون چیه؟ بازم برای اینکه دمای شعله مستقیم به چیزی نخوره و این بالا گرمترین جای این کوره است، واسه همین این آهنه رو میذاریم و اینو پیتزا رو این روی درست میکنیم. تک تک میخوای درست کنیم؟ آره. حالا این در رو میبندیم، دوباره میریم چند دقیقه دیگه که دما کامل رفت بالا پیتزا رو میذاریم. داستان ما از کجا شروع شد؟ از اونجایی شروع شد که پیگا گفت من هوس آب میوه کردم. من رفتم تحقیقات کردم و آب میوه گیری خریدم و وقتی اومد خونه حدوداً 100% مطمئن بودم که آب میوه گیری خرابه، چون ایده‌ای که ما در 60 از آب میوه گیری داریم، اینو من توضیح بدم قشنگ دقت کنید. یه آب میوه گیریایی بود این رنگی بود، وای. گرد، بعد می‌خواستی سر همش کنی انگار داشتی مین ضد تانک اول خنثی می‌کردی، 2 تا چیز میومد بالا، بعد یه دونه توش مین ضد تانک؟ آره از این تانک ضد مین ضد تانک. خب بعد 2 تا دگمه میومد بالا، از این ور یه چفت میشد یادته؟ بعد روشن امان از روزی که روشنش می‌کردی. یعنی این فکر کنید آب میوه گیری، یه نفر بعد اینجوری آب میوه گیری رو نگه می‌داشت، یکی دیگه اینو با فشار می‌زد توش، بعد کل محله میفهمیدن آره. چون این در این حالت. آره. بعد من قشنگ وقتی آب میوه گیری می‌کرد آب میگرفتم میوه رو، دستم خواب میرفت انقدر این میلرزید و بعد فشار میداد. آره. خیلی بد. بعد یهو مثلا دیگه قاطی میکرد، یهو قفل میشد اون وسطی اینجوری وای میستاد. نه واقعا. بعد واقعا عجیب بود. ما مولینکسشو خریدیم. آره همین مارک همشون همین مولینکس بود، من فکر کنم اونا خیلی صدا میداد. بعد اون شستنش هم دنیای دیگه ای داشت. آره. دیگه اصلا انقدر شستن آب میوه گیری سخت بود که هیچ کس به مرحله آب میوه گیری حالا نمیرسید. ولش کن مال خودت. آره حالا این آب میوه گیری جدید بیشتر شبیه چرخ گوشت کار میکنن، یعنی به جای اینکه خیلی عجیبه یه چیز پرسرعت هلیکوپتری طور باشه، با آرامش، فقط این صدا رو گوش کنین. این الان آب میوه گیری روشنه. بعد مثلا نگاه کنید صحنه رو ببینید، این واسه ما همینقدر عجیب بوده. من فکر کنم اشکال داره. منم مطمئن بودم اشکال داره. چرا فشار نمیدی؟ میره دیگه خودش به مرور انجام میده. واقعا این عجیب نیست. چیه؟
بعد که حالا پرتقالتون یکم بزرگ بود و پرتقالتون گیر کرد. پرتقالتون گیر کرده میتونی اینو اینجوری از اینجا فشار بدیم و پرتقالتون دیگه گیر. خیلی عجیب نیست؟ و مثلا شما سیب میندازی اصلا دیگه از تکنیک سرعت بالا استفاده نمیشه. خنک میکنه میوه رو تحویل میده. از سرعت بالا استفاده نمیشه. همه چی در سرعت کم و دمای کم واسه اینکه چیزای مفید میوه ها نگهداری بشه. عجب پرتقالیه. اینو آدم و خودش هم مقداری همجوری بخوره. پرتقالش خیلی جذابه. پرتقال به جایی که بندازه اون تو خورد همه رو. خلاصه بعد هر کم که به شما گفت آقا این آب زیاد نداره تو چیزش، اصلا هیچ آبی هم تو تفالش وجود نداره. اولا به پدرام میگفتم این چرا انقدر تفاله میده. بعد دیدم که جزو تحقیقاتمون نگاه کردیم دیدیم که از این بیچاره نیست. این آب همه چی رو گرفته، تقصیر این نیست. اصلا بی‌معنی اتفاقش، یعنی با استانداردهای مغزی ما سازگاری نداره. این فکر میکنم زیادی میوه پوست کندم. آب میوه خوبه. خیلی زیاده. میخوری تا صبح با بری دستشویی. میری دستشویی. نارنگی میخوری؟ چه مکانیزمی داره خداییش. چقدر نارنگیش خوشمزه بود. همه چیش خیلی خوشمزه است. خب بعد واسه اینکه اون سرعت پر زیادم اتفاق نمیافته، هیچ وقت نپاشیده این ور اون تو و شما اینو باز میکنین تا فالا همه اینجاست. اینجا خودش یه برس داره. 2 تا اینجوری اون تو رو میکشیم و تمیز میشه. تمام. آب میوه خفن دارید که اینقدر زیاد بود یه لیوانشو خوردیم. عشق کنیم باش. بیا عشق من. بیا قشنگ بعد آب میوه بخوری که بشوری ببره. چیو؟ چی بشوری ببره؟ تقویت بکنی. تقویت بکنه. دستتو چرا اینجوری کردی؟ خب آقا این دما شد 500 درجه. این در رو باز میکنیم. این رنگ این سنگه اصلا کلا عوض شد. این از سفید به یه رنگ دیگه تبدیل شد. اینو من میذارم اینجا و رو پیتزامونم یه کوچولو من آب ریختم واسه اینکه خشک نشه. اینم میذاریم اینجا. به به. 4 دقیقه دیگه میایم یه چرخ میذاریم. 4 دقیقه میمونه درش میاریم. 4 دقیقه؟ آره. واقعا؟ بله. عالی. خب بچه‌ها پیتزامون درست شده. این آخرش اینی که باید بخوریم. من پرپنیر میخورم. نشونتون بدیم که چی در اومده کار. الان اونا رو نصف نکن که. اونا چرا؟ همه رو نصف کنیم؟ آره. نصف کنیم، بسته بندی کنیم، بذاریم فریزر. باش. خب برای اینکه بسته بندی کنیم و نصف کنیم تاچ آخرم اینه که مقداری پنیر پارمزان روی پیتزا رنده میکنیم و البته اینو ما اگه بخوام دوباره گرمش کنیم میتونیم اون موقع بزنیم. بعد داغ باشه که بره تو خوردش و این دوستمون رو باز میکنیم و خیلی وقت منتظرم. خیلی وقت نشده. خیلی وقت منتظرم. تحملم تموم شده. متوجهم. دل تو دلم نیست. چه صدایی میده؟ آره. میتونم بدونی بخورم؟ میخوای داغ‌تره رو بخوری؟ پس داغ‌تره رو بخوریم بعدش. باش. قربونت برم من. رو هم دیگه نظر خمیر میشه دیگه. نه خمیر نمیشه. خب چرا رو هم دیگه میذاری اصلا؟ خب این دیگه آخرین پیتزایی بود که از تو تنور در اومد. داغ‌ترینه. چون ما دونه دونه گذاشتیم و منتظر بودیم همش آماده شه. بعد واسه شما ویدیو بگیریم. وگرنه میتونستیم اولی رو بخوریم. ما اینطوری نیستیم. نه واقعا اینطوری نیستیم. خیلی تحملمون بالاست میدونی؟ مثل من که الان تحملم خیلی بالاست.
آقا ساعت 11 خورده یه گلم تو شبه. نهار خوردی، شام خوردی، همه چی خوردی. باشه بازم میخوام. پیتزا، بوی پیتزا بلند شده، این میشه. ولی فکر کنم جزء بهترین چیزایی شده که درست کردیم. زانوام شل شده مثل این کسایی که مواد بهشون نرسیده شل میشن. به بیا یه دونم تو بردم. به چی داغم است. پنیر رو ببین. بزن روشن شی. جاتون خالی خیلی زیاد. خیلی خوبه. نورش هم خوبه. عالیه. خب در آخر لواشک رو بهتون نشون بدم. 2 تا سینی لواشک خونگی داریم. چون که درجهش خیلی زیاد نیست من میتونم با دست اینو بکشم بیرون. چون که درجه کم به 70-80 درجه باید باشه و بذاری 2 ساعت بمونه و همونطور که میبینید از گوشه ها میشه قشنگ اینجوری بلندش کرد دیگه. باید بیشتر بمونه. آره باید بیشتر بمونه که از کاغذ جدا بشه. به نظرم جواب داد. ترش شده یا ترش نشده؟ ناکن. یا هنوز شیرینه؟ آخ نگاه کن. ترشی یا هنوز شیرینه؟ ملسه. هرچی آبش بره بیشتر ترش میشه. من میتونم بشینم اینجا تا صبح لواشک بخورم. مشخصه. از این دورا شروع میکنی ناکن داره جدا میشه. باشه همه رو ترکوندی. نگاه کن. متوجه دیدیم به داره جدا میشه. آره. امشب ما به شما گفتیم که در شب شکم شما میتونید همه کار انجام بدین. بستنی زعفرانی درست کنید، لواشک درست کنید، پیتزای خونگی سالم درست کنید، با هزینه یه پیتزا 5 تا پیتزا درست کنید. یعنی 4 تا چیز با هم درست کردیم. دستگاه آب میوه گیری بگیرین، آب میوه طبیعی سالم بخورین. میخوای در فریزر ببندی؟ در فریزر هم میتونم ببندم. عالی میشه. بستنی الان نگو که میخوای بستنی هم بخوری. بستنی هم خودشو گرفت، تیکه های خامه هم توش معلومه. نمیتونم بهتون بگم کدوم از کدوم یکی بهتر شده، حتما امتحان کنید. خیلی اوضاع خرابی میدونم بود. شما آدم‌های بسیار با سلیقه تری از ما هستین. بسیار آدم‌های دوست داشتنی و توانمندی هستین. حتی ولی دوست داشتنی تر از ما هستن. شاید معنی زندگی همین کارای 2 نفره جذاب باشه و خستگیتون بعد از همه اینا در بیاد. ما هم سر کار میریم، ما هم روزای سخت داریم، ما هم روزای پرتلاش داریم، ولی اتفاقا این روزا روزای بسیار سختیه. اتفاقا این روزای بسیار سختیه برای ما. همه چی داره با هم اتفاق میفته، تغییر کار پدرام، کار من، همه چی با هم. ولی هیچ فیلم از اینو باعث نمیشه که آدم از زندگی لذت نبره. تو سختی ها جاوا میکنی. جاوا میکنی و این خیلی خوبه. این جاوا کردنه همون رشده. بله. مرسی که تا آخر ویدیو همراه ما بودیم. ببخشید اگه دلتون میخواست چیزی رو با ما امتحان کنید. ایشالله یه روزی رستوران شب شکم بزنیم ما در خدمت شما باشیم. شب شکم. به این اسم فکر کنید. اسم خوبی بود. شب شکن. اون موقع شب همش بیاد. ابی یه دونه آهنگ داره فکر کنم. شب شکن؟ نمیدونم. آره. شب نمیدونم. رفت تو مخم اسم آهنگ ابی. حالا اگه شب شکم بذاریم شب شکم بذاریم. شب شکن نیست، شب شکمه. شب شکم بذاریم یعنی فقط شب شام میدیم. آره دیگه روزا استراحت میکنیم، شبا رستوران بازه. آره. منم چقدر آدمش خوش شبیم. من همین الان خوابم نصفم. جدیدا خیلی زود میخوابم. 10:30 به بعد خوابم. تازه میخوام تو فرهنگ استرالیا یکم جلوترم بیارم. یه دوستم به ما میگفت من 8 میخوام 3 پا میشم. تو آفیس ما آخه این چه زندگیه؟ تو آفیس ما هم بین 8 تا 9 همه خوابن. گفتم ببین ما تو ایران 12 تا 2. آره واقعا 12 رو نمیدیدی میخوابیدی فوش. من از الانم همینجوری شبا به خودم فوش میدم. من چرا دارم میخوام الان؟ بله من خوابم میاد. بله پیتزا. بله. خیلی سخت شد. خلاصه سوالی داشتین برامون تو کامنت ها بنویسین. سوال زیادی نباید داشته باشین. هرچی همه کامنتاتون رو تک تک رو میخونیم و خیلی برامون مهمه. واقعا برامون مهمه کامنتاتون. مراقب خودتون باشین. دوستتون داریم. ماچ به کلتون تا ویدیوی بعدی. بعد.